با کمک اپلیکیشنی که امروز میخوام بهتون معرفی بکنم به هر کشوری از دنیا میتونید سفر کنید و اونجا ارتباط برقرار کنید. دیگه نیازی نیست زبان اون کشور رو یاد بگیرید یا بلد باشید. درود دوستان، خوش اومدید به یک زبان. من بهزاد همتی هستم، منتظرتون نمیذارم. بریم با این اپلیکیشن جالب و جذاب آشنا بشیم. اسم اپلیکیشن هست Speak and Translate که توی گوگل پلی یا اپ استور بزنید براتون میاره. بیش از 10 میلیون این اپلیکیشن رو نصب کردن روی گوشیاشون و وقتی که اپلیکیشن رو باز میکنید خیلی کاربری ساده ای داره. وارد یه همچین صفحه‌ای میشید. اینم بهتون بگم این اپلیکیشن به دلیل اینکه رایگانه تبلیغ براتون زیاد میاره. اینجا دو تا گزینه داره وقتی که بازش میکنید. یکی گزینه لنگویجی که شما بهش صحبت میکنید، مثلا فارسی یا انگلیسی، و اون طرفش هم یه گزینه داره که اون زبانی که میخواید ترجمه بشه صحبتتون اون رو انتخاب میکنید. مثلا من الان فارسی و انگلیسی رو انتخاب کردم. بریم یه تست بزنیم ببینیم به چه شکله. وقتی که روی گزینه میکروفون بزنید میتونید صحبت بکنید. الان من همزمان که دارم صحبت میکنم داره اینجا برای من تایپ میکنه و میفهمه. دیگه نیازی نبود خودش همینجوری صحبتهای منو ضبط کرد و فهمید و پایینش به انگلیسی ترجمه کرده. حالا شما این رو وقتی که مثلا ترجمه میکنه روی گزینه این بالنگو اگر بزنید براتون اون رو اسپیچ میکنه، تبدیل به گفتار میکنه. بذارید این کار رو انجام بدیم. Let's turn on the microphone. Can you speak? Now, while I am speaking, he is typing for me here and he understands. حالا فرض کنید که شما به یک فروشگاه میرید و میخواید یه جفت کفش بخرید. به عنوان مثال من میگم قیمت این کفش چقدره. ببینیم برای من چه کار میکنه. سلام، اجازه بدید. سلام، قیمت این کفش چقدره؟ همونطوری که گفتم تبلیغ هم براتون میاره. Hello, what is the price of this shoe? Hello, what is the price of this shoe? خیلی جالب و قشنگ. یعنی شما به هر زبانی که بخواید میتونید صحبتتون رو ترجمه کنید. روی این بخش انگلیش من بزنم ببینید زبانهایی رو که ساپورت میکنه رو براتون میاره. مثلا از زبان بنگالی، ارمنی، زبان ترکی، سوئدی، فرانسوی و آلمانی، هندی، یه عالمه زبان داره، ژاپنی، کره‌ای. ببینید این زبان‌هایی که داره، یعنی واقعاً دیگه شما نیازی ندارید که اگر به یک کشوری میرید مثلا ترکیه یا ژاپن یا چین بخواید زبان اون کشور رو یاد بگیرید تا بتونید ارتباط برقرار کنید، که با این اپلیکیشن شما این کار رو میتونید انجام بدید. توی بخش پایین یه گزینه ترنسلیت داره. وقتی که روی اون بخش بزنید، بذارید این تبلیغش رو من ببندم. وقتی که روی این ترنسلیت بزنید شما میتونید متن بهش بدید و اون رو براتون ترجمه کنه. دقیقا مثل همون گوگل ترنسلیت خودمونه این بخشش، که اینجا میتونید هند رایتینگ داره که میتونید با دست تایپ کنید، بنویسید یا کپی پیست کنید متنتون رو. توی این بخش بالا هم که میتونید زبانتون رو، زبان متنتون رو انتخاب کنید و به زبانی که میخواید ترجمه بشه اون رو هم انتخاب کنید. بخشای دیگه چیز خاصی نداره. مثلا این بخشش پولیه. OCR بخش آفلاینش هم که بزنید این هم به همین شکل. نیازی ندارید به نظر من. شما با یه اینترنت ساده میتونید کار خودتون رو راه بندازید. توی بخش منوش هم که مثلا تمش رو میگه چه رنگی باشه، دارک باشه، روشن باشه، دیکشنری و فریزز و چیز خاصی نداره به اون صورت. این سادگی به نظر من خیلی جذابترش میکنه این اپلیکیشن رو و باهاش میتونید به هر کشوری که شما بخواید سفر بکنید توی اون کشور با این اپلیکیشن ارتباط برقرار کنید. این خیلی مهمه. حالا اجازه بدید که من زبان ترکی رو هم انتخاب کنم و چون ما از ایران ترکیه هم زیاد میریم ببینیم به چه شکل این کار رو انجام میده. مثلا من میخوام برم که یک شیر بخرم و بگم قیمت این شیر چقدره. سلام، قیمت این شیر چقدره؟ Merhaba, bu sütün fiyatı nedir?
به خوبی ترجمه کرد برای من و گفتش. یا مثلا میخواید هتل رزرو کنید، مثلا میخواید بدونید که شبی چقدره. سلام، قیمت این هتل شبی چقدره؟ بذارید تا این تبلیغش رو ببندم. Merhaba, bu otelin gecelik fiyatı nedir? یعنی شما به راحتی میتونید به همین شکل صحبت کنید و پلی کنید برای اون شخص و اون منظور و مفهوم شما رو بفهمه. و بالعکسش هم میشه، مثلا شما میتونید وقتی که اون طرف صحبت میکنه این اپلیکیشن رو جلوی صورتش بگیرید و صحبت‌های اون رو به فارسی ترجمه کنید. یعنی عملاً دیگه شما نیازی ندارید که زبان ترکی یا اسپانیش یا فرانسه یا حتی انگلیسی یاد بگیرید. هرچند که دوستان یادتون باشه که زبان انگلیسی زبان بین‌المللیه. شما با زبان انگلیسی میتونید توی هر کشوری که برید ارتباط برقرار کنید اونجا. این رو در نظر داشته باشید. ولی در کل این اپلیکیشن یه خوبی که داره اینه که میتونید توی کشورهای دیگه که غیر زبان انگلیسی هن راحت تر ارتباط برقرار کنید. به هر حال دوستان این اپلیکیشن رو استفاده کنید. نظری تو اگر دارید برام کامنت کنید. من لینکش رو توی دیسکریپشن براتون قرار میدم، لینک گوگل پلی و اپ استورش رو. امیدوارم که براتون مفید واقع بشه و یادتون باشه که هر لغت یا عبارتی که شما یاد میگیرید یک پلیه برای ارتباط با دنیا. موفق باشید.